دوستان السلام علیکم. امروز بعضی از اهمترین موضوعات درباره افغانستان و پاکستان میخوایم خدشم گپ دیم که یک پروپاگاندا، یک آوازه، یک گویگیره همیشه موجوده و مو بسیار اسو امور تایید منی مگه که ذمہ داری تباہی افغانستان پاکستان ہے. افغانستان هر کار کې بشه مسئولیت چې د دوش پاکستان ہے. امیر یک غی دا میگو کس هم نشته که زحمت بکشه مطالعه کنه، تاریخ را توخ کنه، اسباب زیر معلوم کنه. ما امروز میخوایم اثبات کنم که تمام حاکمای پشتون که در افغانستان بوده اینا تمام شی هر غیت که دیل چی شده اینا از کشورهای خارجی پیسه گرفته افغانستان سودا کرده، خط دیورند 20 دفعه اینا امضا کرده. 20 دفعه ما د کار بکم امو تحلیلگری هرات که د دوران اولی طالبا گرفتارم شد بس مسئله شد. مو خدا زمان اشرف غنی د تلویزیون خودی کابل افغانستان مجھے اعلان کرد که 8 دفعه سربراهانی افغانستان 8 دفعه افغانستان افغان لفظ آزرگیه که بسیار دیگرنگ معنی داره و وزی که فرق افغانستان سربراهان افغانستان حکومتداران افغانستان اینی 8م دفعه که خط دیورند امضا کرده. دیگه اول خو امی مشکل ما امی مسئله رو باید بگم که بانی تمام حاکمای افغانستان بانیش یہ است که خط دیورند مو قبول نداره. دا 1893 وقتی که عبدالرحمن قدازره جنگ مکد و بسیار طولانی جنگ کد اینجی قبو که شکست خوردد که پیچیش هم شدد، اسهال شدد، اسهالش خوب نمشد، یک دورشی هم شل شده بود، اصلا مسئلهش هم ختم شده بود. در مقابل آزره دیگه نزدیک بود که شکست بخوره. آزره متاسفانه هم دو زمان تبالی سیاست رعایت نگرفته. عبدالرحمن دبانی آتش بست، دبانی جنگ بندی یا سیزفایر آزره را بازی داد. اینجی قد انگلیس گپ زد، انگلیس هم دید که والله می موقع عبدالرحمن درو شکست مخوره. ایره توپ موب غدر داد، 20 چند دانه توپ دادیره و ایره ازی مطالبه کرد که تو خط دیورند را که در نام سر هنری دیورند ای خط را کشیده بود، بارڈر را یا مرز را، ایره تو قبول کو. بازی کمک بیش نخره کرد، وزیر توپ موب هم داد که خلاف 11 تور سپورت منی. عبدالرحمن قبول کرد، امود $12,000 تنخواهی که بود او را گرفت، ده 18,000 کرد، باز توپ موب هم گرفت، ایره امضا کرد. 12 نوامبر 1893 عبدالرحمن بحیث کلانی از این منطقه که او زمان این نامش افغانستان نبود، اولین دفعه ایره انگریز کمک کرد. انگریز در پشت عبدالرحمن ایسته شد. ایره پیشنهاد کرده بود ایرانی ها طبق کتاب تاریخی که در نام افغان نامه نوشته شده و محمود افشار یزدی ایره نوشته کرده و این کتاب در تلویزیون افغانستان هم است، در کتابخانه تلویزیون افغانستان، در کتابخانه ریڈیو افغانستان و در کتابخانه های مختلف افغانستان این تاریخ نیسته. همیشه از روی ازیک است دلائل میداد در ریڈیو پاک افغانستان کابل که پروگرام تاریخ مشهور از روی ازیک حواله میداد. محمود افشار یزدی خود چه گفته که مو کسته در خلاف ازی قوم یاجوج و ماجوج آزره را کوشش کردی که شکست بدی، چیز را کمک کردی، مردمی که در کوه جنگل زندگی مکدینا را کمک کردی و سیستم افغانستان رو تر بدنامه جور کردی که تاکه زنده یا ای کشور از آه و فغان بور نباشه. ازی خاطر نام ازیر مو افغانستان اشته و انگریز کوشش کرد که امی نام را بلی افغانستان تحمیل کنه و این نام را مشهور کنه و عالی نام امزی افغانستان یعنی
مرکزی آهو فیغان دیگه دباری ازی که دیگه رقم رقم توجیه کنی خو بو الگ گفت نه لیکن بنیاد شی ما شمار مگم که در تاریخ افغان نامه نوشته محمود افشار یزدی یعنی می کتاب را ما در افغانستان کی بندی بودم می کتاب را خوانده بودم دیگه د 12 نومبر 1893 ای انگریزا کستا بلیزی تحمیل منیرا تحمیل کی کدک باز ازو پیشم میره کمک کده بود تو مبتدا بود وزیر تنخواه خور زیاد نخرکت کده بود نا وعده کده که مر تو بیدن ما خلاف اعظم مر کمک کن ما شمور کستا خط ډیورنډ قبول منو بس کم نخره پخره کد دوباره بعد از جنگ که ازگو شکست خورد وزیر چیز کار کد تنخواه خوره معاش خوره از 12,000 دا 18,000 رسن و انگریزی قبول کد قدزی قرارداد بسته کد اگریمنٹ شد که ما در پاکستان رو معاهده میکنه باز صبحشی که 13 نوامبر بود 1893 عبدالرحمن یک لوی جرگه خواست که منیزی 400 کلان افراد قبایلو در اصطلاح خود افغانستان قبایلو مشران کی مگنه اصل کو لفظ پشتو مشر است لیکن ریڈو کابل این لفظ مشران مشهور کلی ده دیگه چون لفظ اصلی لفظ پشتو مشران نه مشر دیگه اینا 400 مشران قبایل را خواست عبدالرحمن و او زمان خودن چه خبر این که دیگه قومار ایلیف نمیداد اگر چی بلی خود اوگم عبدالرحمن بلی پشتونا زیاد ظلم کده هر کس کی تابع نشد زد تاجیک رزد ازبک رزد بازار زیاد قتل عام کد 62% خموگ حاضر گو 80% حاضر قتل عام کد دیگه دایی چی کسته دایی 400 کلان قبایل را که خواست تک اینا خط ډیورنډ را تصویب کد اینا ایرا بلیش مور حساب زد که بایی دیگه یعنی خط ډیورنډ ازبات مرزه بینی امی کشور کی نو نام شه افغانستان اشتا گاه خراسان بودی هر چی بود دیگه ای کستا خط ډیورنډ اینا از قبایل هم قبول دلجی کد بازی کی وقتی کی پاکستان جوړ مشه د 1947 دیگه از 20 جون که است نماینده افغانستان کو کس کو نفر افغانستان ما نام حضور شاید اینجا پیش مباشه محمد هاشم خانی وزیر بود ای که است کوشش کرد که پیش از اینکه پاکستان جوړ شنه باجوړو دیرو سواتو مختلف علاقہ را کوشش کرد که دمنه افغانستان شامل کنه لیکن امی خط اگریمنٹ شده بود بلیجه قرارداد شده بود این خط قبول شد پاکستان آزاد شد در سپتامبر کی دمو اگست پاکستان آزاد شد در سپتامبر در سازمان ملل در اقوام متحده کی کدام اجلاس شد یا جلسه شد در اونجی نماینده افغانستان حسین عزیز ای وجود پاکستان را مخالفت کرد ای آزادی پاکستان را مخالفت کرد ای عضویت پاکستان را در سازمان ملل ممبرشپ شد اقوام متحده ای حسین عزیز مخالفت کرد این از اینجی یک مخالفت برملا از بعد از تشکیل پاکستان از طرف حاکمای پشتون افغانستان شروع شد که ای سلسله ازی جاری بود اجازی بات هم جاری من خوب د چلوشت هم مگا کیا گملا کا طرف چمن او پس پا شد د 1950 د تیرا افغانستان یک حکومت آزاد پشتونستان را جوړ کړ قد 6000 حمله آور بلی پاکستان حمله کړ که خوی رونا تمام شکست خورد دیگه د 1951 د کمپنی باغ کیال نام شلیاقت باغ د کمپنی باغ و صدر اعظم پاکستان وزیر اعظم پاکستان نوابزاده لیاقت علی خان سخنرانی مکد دبلی ازی یک افغانستانی در نام سید اکبر حمله کد یرا کشت وزیر اعظم پاکستان را و پشت ازی خود دسی سابود تایم روز نه روز دیره تای کمبل پوٹ کد دیگه اصلی تا کی لیاقت علی خان رزد نفر موظف بود دیر کشت تا کی معلوم نشنه که تور افغانستان توش کد تور نادر شاه توش کد ترکی توش کد نه
دیگه این قصه تا امروز نه روز تحقیق شد. پاکستان یک گل قصه تحقیق شده. همونطور که بنظیر وزیر اعظم بود برار شیر کشت نه دیگه اینی توقین یک دیگه دشمنی قد پاکستان وزیر اعظم شده یک افغانستانی کشت. باز در 1961 باز بلی پاکستان حمله کرد. باز پاکستان زد اینا را شکست داد. در 1965 کی پاکستان قد هندوستان جنگ داشت و رئیس چیف آف آرمی اسٹاف نیروهای مسلح پاکستان فوج پاکستان چیف آف آرمی اسٹاف شی کلان قوای سیگانی پاکستان مرحوم جنرل موسی خان ہزارہ بود که د سربراهی ازو پاکستان قد هندوستان کی جنگ کد. شما اگر مقایسه کنی تعداد شده از هندوستان هفت اسکر بود، از پاکستان یک اسکر بود. از هندوستان 7 فوجی، از پاکستان 1 فوجی. لیکن چونکی کماندر شی قماندانی شی جنرال موسی خان هزاره بود، هندوستان را شکست داد و بسیار د بیجگری، بسیار د بهادری، د باتوری فوج پاکستان جنگ کرد. چونکی جنرال شی حضرت بود، جنرال چوتر غیرتمند بود، دیگه هندوستان را شکست داد. دمی اسناد سال 65 باز از رای باجوڑ یک حمله بلی پاکستان شد. مردم بخی ایران شد که از مادر از هندوستان نمونه، از کشمیر حمله کده، از لاهور از واگا حمله کده، از چمپ جوڑیا حمله کده، از کجا کجا برادر جان عزیز حمله کده. این دفعه اینم این خود ده باجوڑ رسنده. از مد معلوم شد که او حکومت افغانستان کوشش کده که دمی زمان قد اندیا کمک کنه، قد هندوستان پاکستان را ضعیف کنه. اینی تا از این شما اندازه کنه هر دفعه هندوستان افغانستان حاکمایشی کوشش کده که د کومگی هندوستان که دشمنی ازلی و ابدی پاکستان کده زو کومک شنه. باز د سالهای 70 که داود سر اقتدار مایا، ظاهر شاه رمک شاهی سر اقتدار مایا، باز ای کستا ٹریننگ کیمپا د افغانستان ایجاد منه، کمپای تربیتی جوړ منه د افغانستان دونجی یک بلوک پاکستانیاره از سه صبح کوئی مناونجی وقتون زلمه تیارنا مردمارا تربیتی دهشت گردی می دیا، مردمارا توپ تفنگ می دیا. د پاکستان راینا پاکستان را حد اقل 4 ټوټه کنه، 4 منټی کنه. حال شما اندازه کن از روز اول که پاکستان جوړ بشه حاکمای افغانستان قدی پاکستان یعنی سری دشمنی را گرفته و د اینجی بسیار کلو پاکستانیا مورا د افغانستان تربیت نظامی منا تینی گوریلا تربیت منا از اونجی توپ میاره، ٹانگ نمیاره، توپ بم موزی چیزا مواد منفجره میره. اینی کتاب را شما سیل کن. اینی کتاب است فریبی نا تمام. اینی را جمعه خانی صوفی نوشته کده که 635 صفحات تر ای سوانه حیات خود زیه، ای خود نوشت خودی جمعه خانی صوفی. جمعه خانی صوفی داماد یک از وزرای دوران بابرا کارمل است. جمعه خانی صوفی خود چی ده سوروی رفته تربیت کده، تربیت نظامی هم کده دیگه. دی دوران که اینا تربیت کد خصوصا ده صوبه خیبر پختونخوا د اونجا بسیار اختشاش پیدا شد. حیات خان شیرپاو کشته شد، دماکا کلو دماکا شد، جنجال غدر شد. از رادیو کابل پرنامه نشر شد در خلاف پاکستان. وقتی که ما قد شهید اسفی در 1350 سال 1978 1978 یا 1978 که ما در کابل رفتی دو معاشرت کی ترقی هم داد. در یک حال در یک سالون بسیار کلان در چندین سالون سامانای خانه سردار داود را اینا در نمایش اشته بود. حتی یک قصد بیزت کده بود که پیرنای خاتونوی خاندان سردار داود را دمینه یک سالون دمینه یک حال در نمایش اشته بوٹای شده. در نظر از من کی 5-6 جوڑا بوٹ او بوٹای کونا کی خبر ندارم. یک قصد چمگوشنا بود خاتونان سردار داود کی بوٹای کونا رم نگاه کنه بقید کواڑی وری بود از کواڑی بوٹ آورده بود. لیکن امو زیر جامعه های زنانه زناره هم در نمایش اشته بود که ای بسیار غدر توهین بود دیگه. د اونزو سالونا که ما رفتی دمزو کلان حال که ما رفتی محمد حسین دورانی قنجقیم بودد پوپلزی یک شهید اسفی بود. ما بود مرسی وقت ما رفتیم اون جاگه نمایش دیگه. اونجی کسته
نقشه افغانستان را که جور کرده بود، یک طرف چین بود، یک طرف شوروی بود، ازبکستان بود، تاجکستان بود، ترکمنستان بود، ایران بود، لیکن د جای پاکستان اینا پشتونستان نوشته کرده بود. این قسم اینا آزاد بود که وجودی پاکستان را از روز اول حاکمای افغانستان د توش هندوستان قبول نداره. اینمی کتاب را که حال شمار نشان دادم، فریب ناتمام، اینمی نویسنده که است بیخی رازای تمام کسا که د افغانستان رفته، چه رقم معاش مخورده، چه قصد پیسه میگرفته، د کجا نگاه مکده، چه قصد خرج مکده، حتی که مگه که ولی خان زیاد افغانستان هم ده بود. منی انجی کتاب نوشته ہے که کارمل را ولی خان تشکیل د گوشت گفت دیگه کس پیدا نشد که تو از را وزیر اعظم یا صدر اعظم جور کردی دیگه. اینمی مرتکه شاهده که در 1970 د دهه 1970 که چی قصد کارا خلاف پاکستان کد، اینمی آدم د بی کتاب شکو نوشته کده که ای تمام کارا پیسے شرا ہندوستان میں ده، تربیت شرا شوروی مکد لیکن پیسے شرا ہندوستان میں ده. نل شما اندازہ کن یک کشوری کی از ازل خط پاکستان دشمنه، پاکستان از او جدا شده، یک الگ کشور جوړ شده و او از روز اول وجود پاکستان قبول نکده. پاکستان دو دشمنی سرسخت پاکستان چندین جنگ کده خط پاکستان. حاکمای افغانستان بار بار قد از او همکاری منه، بار بار از توش ازو، از پیسې ازو، از وسایل ازو استفاده کده. امو تر کی دئی روزه وزیر خارجه طالبو د افغانستان د هندوستان خلاف پاکستان بیان میدیا و تقریرای میجراو افسرای فوجی ہندوستان افشا مشا کی سخنرانی کده کہ طالبان دیوبندیه مو طالبان د مدرسې دیوبند هندوستان کوئی منی انجی استقبال منی خوب را قدر میدی، بزونار پیسہ میدی، از پیسې ازمو، از اسلحه ازمو، سلاح ازمو استفاده کنه و نه پاکستان را میده کنه. اینالی اینی چیزا را شما فکر کنه. امی عالم تازه هم کستا ہندوستان کستا از افغانستان را کوشش نکی از افغانستان سو استفاده کنه و تمام حاکمای افغانستان د طول تاریخ قد پاکستان دشمنی کده. یعنی قصد جنگار اینا کده، یعنی قصد فسادار انداخته، اینا کستا ایچ غید از دل خو پاکستان را قبول نکده. یک گبر ما اینیش تبصره خود ما اعتبال شما را تاریخ گفتم و یک بلوک رضوی انزی کتاب گفتم دیگه. یک گبر ما از طرف خود خمگم که افغانستان حاکمایشی تمام پشتون بوده و یک شی هم دلسوزی پشتون نبوده. اگر دلسوزی پشتون مبود شما امروز سیل کن افغانستان د چیان. افغانستان هر دفعه که هر کدام از لا گریخته پاکستان ما د طیاره بلی پاکستان سودا کد، د ټانګ ما ټانګ بلی پاکستان سودا کد، د بخترمن گاڑی د زیری پوش اگر ما زیری پوش بلی پاکستان سودا کد. اگر این جماعت از پاکستان تنخواہ معاش گرفت جاسوسی کد برای پاکستان. اینا همیشه غداری کده، اینا برای پشتون هیچ کار نکده. قد آزرا تاجیک و ازبک خود دشمنی کده، قد پشئی، قد گجر، قد مغل، قد تمام قد نورستانیہ، قد تمام دشمنی کده. لیکن پشتون را صرف بازی داده، پشتون را صرف خلاف یزی قوم اقوام دروغ گفته، پشتون را بازی داده، پشتون را گفته 5000 سال تاریخ داره. پشتون را یک قسکلو دروغ گفته که نسل پشتون ازی دروغا خود آسانی بر نمیتنه. پټه خزانه را جوړ کده. عبدالله یا بی بی کیکیش حاضره بود او را د زور بلیش بدماشی کد که د پټه خزانه تو اینی گبار نوشته کن. ناشناس انترواشی شاهد امزی تمام گوایا. نفوس مردمی غیر پشتون را اینا بسیار کم نشان داده و حال تازه یک جرنل ویڈیوشی هم شما د فیسبوکش کده باشین. ای جرنل او خود پشتونه ای هم مگه که افغانستانی گو غیدم د زندگی آزاد نبوده، آزاد کشور نبوده، یا د قلمروی سمرقند و بخارا بوده، یا قلمروی ایران بوده، از خراسان مراسان بوده، یا ایران زمین بوده، یا قلمروی فارس بوده، یا زیر اثری خوارزم شاه بوده دیگه. اینا کسته آبادی خودی پشتونا د افغانستان فقط د پالوی مرز پاکستان اصلی زمینه از نه یعنی بیا دیگه اینا زمین نداره. سردار داود اصلاحات ارزی قبضه کده، ظاهر شاه قبضه کده، نادر خان قبضه کده، اینا تمام زمینای قبضه ہے دیگه. او جنرال پاکستان ایرم مگه که اگر مو ډیورن لاین را خط مرز را اگر شما قبول ندارین ممکن اوغو دو تقسیم شما کم پیش موری، کم پیشتر نزدیکای قندار موری هم چیزی که علاقه
او پښتونا آباد اور د پاکستان شامل چره کم باید قد کلو شامل بایا ګډ بخره ای ترنش نه کی اکثریت خو موي د پاکستان پښتونا اکثریت چې موږ ای ترخنش نه کی اکثریت از مو طرف شمو بره مو غنو زنجي مو پښتونا کټ کني خود خود افغانستان شامل کني موږ هیڅ دلیل نه مشه هیڅ منطق نه مشه هیڅ کس باور نه مشه چره یا موږ مو مهاجرین پښتونا دروس پاکستان بورني یا د کشور خو نه موره وقتی که خود افغانستان والا مهاجرین واپس د وطن خو نه موره بس مو پاکستانیا چطور بوری قدزنا شامل شد دیگه یک بسیار زبردست تقریر کده پلان شوی میا آینده هم همی تر معلوم مشه که پاکستان همی د مرد کی چیزی که پشتونا آباده ایرا خط ډیورنډ کم پیش مبره و ایرا خط پاکستان ګډ منا و ټیما دیگه د افغانستان هم گلزار مشه د امید خدا نه یالم کسته دوستا اینی تاریخ رما خب ما که مگم د پښتونا فایده نه کده شما بگین پښتون امروز چی روزگار داره از طول تاریخ همیشه د افغانستان جنگ بوده کشتار بوده پښتونا را گفتاله هزارگان کافر دی تاجکان کافر دی ازبکان داسې دی کوشش کده کی پښتونا را جذباتی کنه بیچاره ور د قتل عام بده د جنگ اینا را اخته کنه او حاکمیت خودون چ کنه کرزی اربا ډالر خورد اشرف غنی شاه اربا ډالر خورد و ڈاکٹر نجیب کی وقت قربانیاں میں دو بیچارہ کشت بے عزت کت خوب تمام ازنا آغوشتا امو جنرلائی فوج کی زندہ امروز دا پاکستان نا ششتن ارباری پیدرن بزنس منن امنا تمام چیزیں افغانستان سودا کدا اگر انا برے پشتون کار مکت امروز دا پورے پاکستان پشتونا افغانستان فقط بیچارہ کچرا جمع ای چی رقم ہے کہ شمو یا کنیم 100 سال 200 سال یا 600 سال یا 5000 سال تاریخ درین لیکن قوم شم تمام کچرا جمعنا تابالی شمو سوسائٹی بین المللی انٹرنیشنل سوسائٹی جامعہ جہانی را شمو حاکمائی پشتون افغانستان چیز پشتونا قوم پشتون بسیار خوب قوم بسیار قوم دلسوز برادر قوم بسیار قوم کی کوشش در تمام اقوام افغانستان زندگی کنا خود قومی پشتون بسیار خوب قوم منیشی افراد خوبم کلو ہے لیکن حاکمای سابق افغانستان تمام چی ہم دشمن افغانستان بدا ہم دشمن پاکستان بدا ہم دشمن خود پشتون بدا اگر شموی قصلا حکومت کدین دا پشتون چی فائدہ رسن دے امروز دا پورے پاکستان پشتونای افغانستان کچرا جمعنا خودون چون پیسہ دار ہستین سیاستدانای شم تمام پیسہ دار لیکن دا پشتون ہیچ فائدہ نہ رسن دین خالی انار تشک دین نظارگان کافر دی تاجکان کافر دی فارسی نہ منو ازبکی نہ منو دیگه بلڈنگ نگین دیگه دانشگاه نگین هزارگان قبرستان ته ولاړ سي تاجکان تاجکستان ته ولاړ سي ازبکان ازبکستان ته ولاړ سي او پښتونار جذباتی کده دمزی بازی ده پښتونا امروز دنان شوق بن منده یک قصد کشتار کی پښتونا د دمی دوران د نام اسلام د نام طالب د نام کمونیست د نام پښتون د نام هر چیز پښتون خالی قربانی ده د نصیبی پښتونا د نصیبی عام پښتون صرف قربانی او دربدری ہے حاکمای افغانستان اینا تمام خیانت کړه اینا لی اینی گبرما میں خاص بلدی شمو وطندارا قوما کہ حاکمای افغانستان ہمیشہ طرفداری ہندوستان بدا وہ ہندوستان کی پاکستان سائے زور خوش نہ رہا وہ سائے پاکستان خوش نہ رہا اینال شمو خودون شم انصاف کہ آیا ذمہ داری جنگ و جنجال دا افغانستان پاکستان یا خود حاکمای افغانستان کہ اس پیسے ہندوستان ہمیں قرار منا دیکھ ما میں خاص ہمیں یک غلط فہمی رہا ہمیں یک مغالطہ رہا ہمیں رست کنن برے شم کہ شمو بفهمن کہ پاکستان از دیست افغانستان دبینی رسیدہ و ایر ما خبر درم کہ پاکستان درو کٹک آرا کدری ہے تمام شم اندازہ میں تنین کہ دوسرے روز چند روز پیش دا ٹیلیویژنہ مصاحبہ بود کہ پاکستان انشاءاللہ دا 72 گھنٹہ کوئٹہ اسلام آباد پشاور کراچی لاہور انار مود 72 گھنٹہ 72 ساعت موی تمام ازنار قبضہ منی آخر سے کہ جنگ شد سلاح پیدا نہ اس کی پٹ کرنا زاری کر سلاح پیدا نہ اس خودوں کو پٹ کرنا زاری کردن کہ بین از برائے خدا پاکستان کو تور سر ہے کہ تو پایا آئی پاکستان کے
که باید مو اینجی آتش بست کنی سیز فایر کنی جنگ بندی کنی کنال دو جنگ بندی هم شما خبرین که دتای کمبل یک بلوک تورایا تاکي پاکستان اینارا سبق نه ده طالبو نه میلا ولی د اخیر یک توره مگم مسئله طالبو قد پاکستان چیز رقم شده نه مثلا یک دختر یتیم را از رزگی کٹا کو تمام نخراش بال کو دا خوب تعلیمی ادارہ اور تعلیم بھی دی دا یونیورسٹی اور تعلیم بھی دی خوب کالائی گران بہا دا جان چکو تلا بریش جور کو خوب دا نخرا کٹا کو وہ کی جوان شد قد ہندوستان تو طاقت یعنی پاکستان کئی خوش طرح کی تور تمام زندگی سنبھال کدا تور مدرسہ ہا بنے تو جوڑ کدا یک قصد دہشت گردی شد پاکستان لاکھا کا اربا روپے بھی لے تو خرچ کر تور طالب جوڑ کر کہ تو بوری قد ہندوستان ہمکاری رہے لکھنی تو بوری افغانستان سنبھال کری و خلاف پاکستان دسیسہ و سازش نکنی تو قرار دختری جوان علی قرار رابطے قد ہندوستان تو تاکہ دیگا ایرم کو پاکستان برداشت نہ امیدوار ہوں کہ انشاءاللہ ہمیں معلومات میں برای شما خوب بہتر باشه البته هر کس نظر خود داره ما زیاد معلومات دادم درباره حاکمای افغانستان کی گفتم که نه د پښتونا کارنام ده د ازرا د ازبک د تاجیک د هیڅ کس کارنام ده ویش نظر خود نه البته هر کس حق داره که ایگو چیز بگه هر کس کی خوش نداره نظرات از مرا 100 دفعه حق داره 1000 دفعه حق داره دیگه قدمزی قبا تشکر از تمام شما سلامت باشید